میرسه پاره هم میشه، اما باز گره میزنی صبر میکنه، چون زندگی همین، صبر کن و ادامه بده. الان تقریبا 3-4 روز قبل از مسافرتیه که قراره برم، اومدم واکسن کدی رو بزنم تا دیگه خیالم از بابت کدی راحت باشه و بعدش برم به سفرم برسم. حالا جلوتر در مورد سفر بیشتر توضیح میدم بهتون. چی بسرم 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 خسته میکنم بسرم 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 عزیزم این گوشی کن کدی دوسته. وضعیت روزایی که هیچ کاری نداریم، مشتری نداریم، برنامه‌ای نداریم همینه. من اینجا لش با کدی تو اینستاگرام و این برامر میچرخم یا ادیت میکنم، مسیح هم که اینجا داره صبح تا شب بازی میکنه. البته الان منتظریم یه رینگ لایت سفارش دادیم، چون رینگ لایتمون آداپتورش سوخت، منتظریم تا اون بیاد برای مسیح احتمالا باید تتو بزنم و همین. البته الان که دارم این ویدیو رو میگیرم، فردا پس فردا عازم یک سفرم با دختر کوچولوم. این ویدیو رو جمعه آپلود میکنم، در واقع جمعه که این ویدیو آپلود میشه من تو سفرم و دارم ولاگ سفر رو براتون میگیرم، ولی الان هنوز 2-3 روز مونده. بله مسیح. سلام سلام، امروز فکر کنم امروز چهارشنبه است و من قراره جمعه برم یه مسافرتی. در واقع این ولاگی که قراره امروز ببینید شما، ولاگی که چرا دارم دستان تکون میدم، ولاگیه که آماده سازی قبل از سفر منه. در واقع به خونه قراره برسم، کدیرم قرار نیست ببرم، قراره بذارمش پیش مسی، مسی نگهش داره. و از اونجایی که خیلی آدم تنبلیه و میدونم که بهش غذا نمیده یا پا نمیشه درست بکنه، غذاشو باید آماده بکنم، جیره بندی بکنم، حاضر و آماده، فقط مسی در واقع در بیاره گرم کنه بده بهش. بعد واسه اینکه من غذای خشک زیاد به کدی نمیدم، دوست دارم اون حالت مرغ بودن و چه میدونم سیب زمینی و کدو همه چی غذاش میریزم. حالا اگه بشه امروز حتما بهتون نشون میدم. دوستان غذای این مدلی بخوره، واسه همین غذاشو همیشه اینجوری درست میکنم، حاضر و آماده. حتی خودم هم هستم، خودم هم تنبلم، چون پا نمیشم هر سری درست بکنم، همه رو آماده میکنم، مثلا اندازه یه روزشو میذارم تو فریزر، بعد در میارم و میذارم تو مایکروفه گرمش میکنم، هر روز بهش میدم. بعد امروز هم باید این کارو بکنم که نیستم، در نبود من مسی غذاشو بده و دیگه. خلاصه خیلی کار دارم که باید انجام بدم، خصوصا اون قسمت لباس جمع کردن و اینا که خیلی دیگه همه دخترها میدونن چه قسمت سختیه، چون دوست داری کلی لباس با خودت ببری ولی نمیتونی ببری، واسه همین باید انتخاب کنی که وای کدومو ببرم کدومو نبرم و این داستان ها. با ما همراه باشی. یعنی صبح بیدار شدم، برم صبحونه بخورم و شروع کنیم ادامه کارهای امروز. ملزومات قبل از سفر، در واقع اسم این ولاگ فکر کنم یه همچین چیزی میتونه بشه. وای بچه، این رینگه رو میبینین این پشت، اینو این رینگه قشنگ مالت بکنم 10-12 سال پیشه. نگاه کنید به چه روزی افتاده و هنوز دلمون نمیاد بندازیمش بره بیرون. آخه اینقدر نورش قوی و خوبه، وضعیتش رو نگاه، با چست چستوندیم، اینقدر نورش خوبه. یعنی ما کلی رینگ جدید داریم، یه دونه این مثلا، یه دونه اون که اونجاست، هیچ کدوم اندازه این نور نداره، خیلی حرفه ای خوبه. ولی خب بیچاره قیافش به این روز افتاده دیگه. اونم نترسید، چیز خاصی نیست، سرنگه توش روغنه، مسی به دستگاهاش و به ماشینایی که حالا داره میزنه. فکر نکنید الان تزریق شدیم. بچه نگاه کنید، غذایی که کدی که گفتم آمادش کردم، اینجوری میذارمش تو فریزر.
با آبش هم میذارم واسه اینکه کدی اصلا عجیب غریبه، یعنی واقعا عجیب ترین سگی که دیدم، اصلا آب نمیخوره، برای همین مجبورم آب مرغو بریزم به جای آبش دیگه، یا مثلا با آبش قاطی میکنم اون وقت میخوره. کلا طعم داشته باشه میخوره، آب چون هیچ طعم و مزه‌ای نداره اصلا آب نمیخوره. یعنی واسه مجبوریم اینجوری بهش آب بدیم، اول به زور آب میدادیم میریختیم تو حلقش، بعد دیدیم نه نمیشه دیگه، یه ذره از این آب مرغم هم همیشه میذارم براش که بخوره و قشنگ حسابی عشق کنه. خیلی شیکم موی بچم چیزای خوشمزه فقط دوست داره بخوره. حالا دیگه اینطوری میشه، پس راحت سری اینجا میبرمش یه دقیقه تو مایکروفر میذارم گرم میشه و میخوره. کدی عزیزم قرار نیست با خودم ببرم، از خیلی دلم برد تمیشه عزیز دلم، بچه رو سرارایی کردیم کلا دو روز نیستم، دو روز نیستم برد تمیشه، همین جاها شکل میگیره. وای بچه ها دوباره قرقروه مسیح شروع شد، نباید فرزند بگیری، پتو بکش رو پات، میخوام ازت فیلم بگیرم. نه نکش آرزومه خداش توضیح میدادی، بگو چی گفتی؟ مسئولیت تو از با من از مسئولیت صحبت نکن، که خب خیلی مسئولیت پذیرتری میدونم میدونم واقعا مسئولیت پذیر بودم، بعد اون دستای گنده تو بکش کنه از صورتت، اوکیه چه شکل ملوان زبل دست مسی گنده است بچه، کاریه میدونی فاکشو نگاه چه گنده است، خیلی گنده است. وای کدی جا مادر عزیزم نگم میکنه، دختر حسود بچه همینه که میگن که دختر حقوی مادر قشن هستی بود خانوم، تو هم هستی خوشگم، قراره با بابا تنها باشین با هم دیگه چند روز، بله دختر پدری موضع خودتون باشید بچه ها، خیلی دوستتون دارم، میخوام بدونید که واقعا همیشه و هر جا به فکرتونم. کی میره؟ اشغاله شروع کنید فکر کنم بچه زنگ بزنم یه صدا نمیاد، مثلا نورا داره قطعا از بجه الو بچه ها اینجا پارتی کردیم، کدی هم اومد زد داره بندری میزنه لری ها بندری آره دارم هم تو کنیشتم بگر کنی خوش بگذارم یه جوری دارم آماده سازی میکنم انگار مثلا قراره یه سال برم مسافرت، با کلم دو روزه دیگه، دو روز آشپزخونه هم میبینین چقدر کسی به بچه ها، میخوام با یه بشکن تمیزش کنم، واقعا فکر کردین الان تمیز میشه؟ نه اینا فقط تو فیلم هاست، قرار نیست هیچ تغییری ایجاد بشه اینجا. میرسیم به بخش جذاب داستان، یعنی انتخاب کردن لباس برای سفر. خب ببینیم چی داریم، این همون کت جدید است که تازه خریدم، اینو خیلی دوست دارم بپوشم، خب ولی از یه طرف کلن بارونه اینجایی که دارم میرم، چون پاییزم هست و دیگه کلن بارونه دیگه، برای همین نمیدونم اینو بپوشم اینو نپوشم، قطعا پافر برمیدارم، یه دونه پافر توسی دارم یه دونه مشکی، چون بارونه این کتچینرم دوست دارم، آخه اینم برمیدارم فکر کنم و دیگه اینجا ها که چیز خاصی نیست، یه دونه هودی دارم، نه هودی رو برنمیدارم فکر کنم اینه، حالا بریم اونور با هم دیگه میبینیم که چی رو برمیدارم چی رو برنمیدارم. اینجا میخوام یه چیزی بهت بگم، کلی لباس برداشته و نمیدونم از بینش اومد چی رو انتخاب کنم، ای پروردگار ایزد بزرگ ازت میخوام که من به من یاری برسان تا بتوانم از این لباس ها دوتا دونه لباس انتخاب کنم ببرم با خودم مسافرت. ما دخترها همیشه این مشکل رو داریم، یه چیز کاملا نچرال و عادیه.
لباسایی که جمع کردم، این لباس خونم، اینقدر دوستش دارم. ست نگاه با یه شلواره و پیرنش خیلی بامزه و گوگولیه، میپوشمش های بچه هم مثلا 9-10 ساله میشم که مامانشون لباس ست براشون میخرم. اینم هم در واقع مامانم خریده. اینا رو خلاصه جمع کردم، یه لباس خونه دیگه، یکی دو دستم برمیدارم و تمام. خیلی ذوق دارم.